بسم الله الرحمن الرحیم. یک مسئله ای که در سوشال میدیا انسان میگرنه واقعا جای تعجبم هسته، بعض اوقات جای تعجبم نیسته، بعض اوقات جای حیرتم هسته، بعض اوقات جای حیرتم نیسته. جای حیرت اینجیه که بعضی از مذهبی ها در این گناه مبتلا میشه و او گناه تهمت است. اونایی که مذهبی نیست تهمت میزنه، خب اونها ٹھیک تهمت میزنن، اونا نه برای آخرت ایمان دارن نه برای قیامت ایمان دارن. مذهبی ها از واقعا از من برادرانی من بغیر از اینکه حالات رو بفهمه، بغیر از اینکه مصلحت الهی رو بفهمه، بغیر از اینکه امو مشکلاتی که معاشره انسان رو بروسته اونها رو بفهمه و حقایق که است اونها رو بفهمه، گاه تهمت میزنه. تو مثلا ایجنت ایران هستی، ثابت هم نتونستن تعلیم اینا، ثابت هم نتونستن که می ایجنت ایران رو بگه. تو خودش در امریکا اگر میخوانه بگی تو ایجنت امریکا هستی، مومی قضا انصاف هستی اگر تو در اکسفورد یونیورسیتی میخوانی موتور نموی که تو ایجنت امریکا هستی، در حالی که امی اسحاق محمدی از امریکا کشیشته تمام روز خلاف دین گپ میزنه، تمام روز خلاف دین گپ میزنه. خب معلومه هم تو که تو ایجنت امریکا هستی، یا یکش دنمارک، یکش انگلیس است، یا یکشی استرالیا است، یا یکشی گوجای دیگه است. لذا تهمت را بسیار واضح ملحدا میزنه. خب اون جای مثلا گفتگو نیه، لیکن مذهبی ها واقعا عزیزانی من، برادری مذهبی، جوانی مذهبی که تو بعض اوقات ما پروفایل تو منم کربلا را پروفایل زده، امو کور پیج کور خور که من فیسبوک است، او را امو کربلا را زده و امیرالمومنین را که نوشته کردی. تو چطور تهمت میزنی؟ چطور واقعا؟ بعضی هم فساد پیلاو کرده، تو مر یک امو مستحق فساد را مرتو بگی که فلان جای مثلا فساد پیلاو کردی. همیتر لکی همیتر وای فیرینگ منی تو همیتر تهمت کست میزنی. از عقوبت خود ترس نمخری، از قبر قیامت خود ترس نمخری، از عذاب قبر ترس نمخری، از عالم برزخ ترس نمخری. مدعیات چمو باشه، اونهایی که غیبت مونه، اونهایی که تهمت میزنه دمنی سوشال میدیا میزنه، اگر واقعا بدون دلیل همیتر هوایی گواز ده، خدا شاید ما به ذات خود خو معاف نمو بخشم، چون که تو شخصیت یک عالم را، شخصیت یک فرد خراب نکده، شخصیت یک فیلد را تو درو خراب منی. ممکنه یک آدم را ما درو تبلیغ منم در رای راست میروم، یک دختر مثلا یک درو خودکشی منم، ما میخواست طرف از رجوع کنم، مثال کے طور پر که ما آقا مثلا خودکشی منم، ما اور میخوایم سمجاو کنم، او میگه اینا خو ایجنت ایران است، اینا خو فساد پیلاو کرده، ما رجوع نمونم. ممکنه او بره خودکشی کنه، تو قصوروار هستی، تو قصوروار هستی. لذا تهمت نزن، تهمت را نزن فالتو و پروپاگاندا نکو و جوانهای زیر اثرات از فیک ایدیزم نرین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.